سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این جلیقه زنانه رو بافتم و توضیح میخوام بدم که از کلاف آلیزه برجون باتیک استفاده کردم. دوستان از 3 تا کلاف اینقدر کلافم هم باقی مونده. اینو که من بافتم برای سایز 38 هست. من ابتدای کار اندازه ها رو بهتون میگم، به صورت تقریبی هست دوستان. بهتر هستش که خودتون اندازه گیری بکنید، چون که دست با دست فرق میکنه و ممکنه مثلا اینو که من با میل شماره 5 بافتم یک کس دیگه ببافه با همین تعداد دونه ها، ممکنه یکم گشادتر یا تنگتر بشه. ولی من تقریبی دونه ها رو بهتون میگم برای سایزهای مختلف. خودتون یه نمونه کوچیک ببافید، مثلا یه تکه انقدی، ببینید یه تکه انقدی ببافید، یه چند سانت، بعد یه اتو، یه پارچه‌ای بذارید روی این کارتون، یه اتو بزنید، بعد تعداد دونه ها رو خودتون به دست بیارید. ببینید برای سایز 36 اگر بخواید ببافید، این لباس از تکه بزرگ تشکیل شده، تکه های بزرگ، و این قسمتی که برای حلقه یا آستین هست تکه ها رو من کوچکتر بافتم، چون که اگر از همین تعداد دونه ها استفاده بکنم خب خیلی بزرگ می شد. ببینید برای سایز 36 این تکه ها رو 15 تا دونه سر بندازید. 15 تا دونه سر بندازید. بعد تکه های کوچیک که برای حلقه آستین هست که تو ویدیو بعداً براتون همه رو توضیح دادم که چطور باید ببافید و وصل بکنید، این رو 8 تا دونه سر بندازید. اگر خیلی گشاد میبافید 8 تا دونه، اگر که تنگ سفت میبافید 10 تا دونه سر بندازید. اینم که برای سایز 38 بافتم دوستان، من 16 تا دونه سر انداختم. تکه های بزرگ رو 16 تا دونه سر انداختم. اگر خیلی گشاد میبافید تکه های کوچیک رو 10 تا دونه سر بندازید، ولی من 12 تا دونه اینجا سر انداختم. برای سایز 42 خواستید ببافید، تکه های بزرگ رو دوستان 18 تا دونه سر بندازید و تکه کوچیک رو همون 12 تا دونه. برای سایز 44 46 20 تا دونه سر بندازید و تکه های کوچیک رو همین 12 تا دونه یا 14 تا دونه سر بندازید. خب من الان این دونه هایی که گفتم بهتون گفتم که به صورت تقریبی هستش دوستان، چون که دست با دست فرق میکنه. به خاطر این شما طبق اون دونه هایی که من گفتم ببافید، اندازه گیری بکنید، بعد اگر دیدید که درست در میاد از همون دونه ها استفاده بکنید، وگرنه یکی دو تا دونه کم یا زیاد بکنید. جلیقه ما به صورت یقه 7 هستش دوستان. ببینید بعد این قسمت ها که بافته میشه هیچ کدوم از قسمت ها دوخ نداره و تو همون بافت با 2 میل که میبافیم اینها به هم دیگه به شکل خیلی ساده، حتی از دوختن هم ساده تر هستش، به هم دیگه وصل میشه. امیدوارم که از بافت این جلیقه زیبا لذت ببرید. بسیار بافتش لذت بخش است دوستان. بهتون توصیه میکنم که حتما ببافید و خیلی هم سریع تموم میشه. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. قبل از اینکه بافت رو شروع بکنیم من به سانت همین قسمت ها رو بهتون میگم. تکه های بزرگ دوستان 9 سانتی متر است بعد از اینکه اتو کردیم. تکه های کوچیک 7 سانتی متر هست، اینم بعد از اینکه اتو کردیم. بعد قد لباس از زیر بغل 33 سانتی متر 33 سانتی متر است تقریبا. بعد کل بافت از سرشونه تا قسمت پایین 54.5 سانت است. 54.5 سانت شده. بعد این قسمت سرشونه ببینید از اینجا اگر بگیریم 21 سانتی متر هستش. این قسمت یقم که به شکل اوریپ هست 15 سانتی متر است. این قسمت بالا که دیگه کور کردن انجام ندادیم، این صورت تقریبا 9.5-10 سانتی متر شده دوستان. گفتم این اندازه ها رو هم بهتون بگم که برای باف بتونید ازش استفاده بکنید.
برای بافت این جلیقه دوستان من از کلاف آلیزه برجون باتیک استفاده کردم که 100% آکریلیک هستش و شماره رنگش رو هم اگر بخواید 4574 هست. 100 گرمش 210 متر هستش. رنگ بندی های مختلفی تو بازار هست که شما میتونید به سلیقه خودتون هر کدوم که دوست دارید بخرید. همه رنگ بندی هاش به نظر من زیبا هستش. حالا من این رو انتخاب کردم. 3 تا کلاف برای بافت این جلیقه که برای سایز 38 دارم میبافم کافی هستش و از میل شماره 5 هم استفاده کردم. حالا میتونید از همین میلای بلند استفاده بکنید یا میلهای سیمی استفاده بکنید، فرقی نمیکنه دوستان. برای بافت این جلیقه که به صورت تکه تکه هستش و با استفاده از همون میل این تکه ها به هم دیگه وصل میشه در حین بافته میشه. باید ببینید از سمت چپ شروع بکنید، یعنی از این قسمت شروع میکنید، تکه ها رو میبافیم. وصل کردنش رو بهتون میگم. ببینید الان این تکه از اینجا من 16 تا دونه سر انداختم، ساده بافی هستش. حالا براتون توضیح میدم همه رو. این بافته میشه میاد به اینجا 86 رج من بافتم این قسمت رو که اگر شما بخواید میتونید خب بلندتر هم ببافید. این تا سر کمر هستش. ببینید 86 رج به صورت ساده بافی بافته میشه. میایم اینجا اولین کور کردن هستش برای یقه که این رو الان تو باف براتون توضیح میدم. انجام میدید کور کردن رو. ببینید اینجا تموم شده. این تکه اول به این صورت تموم میشه. تکه دوم 16 تا دونه دوباره سر میندازید. وصل کردن بهتون میگم بافته میشه میرسه به اینجا وصل میشه. اینجا 20 رج ادامه داره. 20 رج ادامه داره. نخ رو میچینید. ببینید دوستان هر رنگی که بعد از این میادش کاری نداشته باشید، شما ادامهش رو برای قسمت بعد در نظر میگیرید. دوباره با همون نخ سر میندازید. ببینید تکه جلو 1 2 3 قسمت هستش، برای سمت چپ 3 قسمت، برای سمت راست. بعد این قسمتی که حلقه آستین رو من درست کردم، ببینید دوستان 12 تا دونه سر انداختم. این قسمت ها رو 16 تا دونه سر انداختم. این قسمت 12 تا، چون اگر 16 تا دونه سر بندازید خیلی بزرگ میشه برای این سایز. 12 تا دونه کافی هستش. 86 رج میبافید. بعد این قسمت رو براتون توضیح میدم. حالا میتونید تکه جلو رو این ستا رو که بافتید کنار بذارید. بعد قسمت بعدی که پشت هستش رو شروع بکنید. ببینید ولی من وصل کردن یعنی وصل شده که براتون توضیح میدم همه رو به این صورت ادامه دادم، وصل کردم. شما میتونید بعد جدا ببافید. در انتها این قسمت رو تکه جلو رو با تکه پشت رو فقط این قسمت و اون قسمت سمت راستش رو بدوزید. ولی من دیگه نمیخواستم بدوزم، از همین تکنیکی که الان براتون توضیح میدم استفاده کردم. همه رو به صورت وصل شده ادامه دادم، بافتم تا رسیدم به تکه سمت راست. بعد دوباره ببینید این قسمت دوباره سر انداختم برای تکه پشت، قسمت حلقه آستین بافتم، وصل شده بافتم، رسیدم به اینجا. این نخ رو چیدم. ببینید نخ رو چیدم، از ادامه نخ دوباره اینجا سر انداختم. برای قسمت پشت 4 تا تکه بزرگ هست، یعنی 16 تا دونه ای. ببینید یه قسمت که اینه 12 تا دونه هستش. بعد یه 16 تا 1 2 3 و 4 تا هستش. بعد این سمت هم تکه جلو رو باید ببافید. 3 تا تکه رو دقیقا مثل همین قسمت که الان بافتش رو با هم شروع میکنیم. ببینید این قسمت پشت هستش. از اینجا یه تکه 12 تا دونه ای داریم. بعد یه دونه 16 تایی 16 تایی 16 4 تا. بعد دوباره یه تیکه 12 تایی داریم. ببینید وقتی که اتو نکردیم به این صورت هستش. اتو که میشه ببینید به این صورته که البته نباید اتو رو خیلی حالا داغ بکنید بذارید بکشید، به این صورت نیست، نختون خراب میشه. خب الان بافتش رو با هم شروع میکنیم. این که باید از سمت چپ قسمتی که یقه هستش، یقه 7 هست شروع بکنیم و 16 تا دونه باید سر بندازیم و ساده بافی 86 رج ببافیم. 3 4 5
16 تا دونه باید سر بندازید دوستان و به شکل ساده بافی یک رج از زیر یک رج از رو ببافید. خب الان دوستان نگاه کنید، این نخ من شماره نخم فرق میکنه. ببینید رنگ بندیش به این صورت هستش. اینو برای توضیح هست چون رو بافتم. خب فقط دقت کنید که توی این بافت دوستان باید همه دونه ها بافته بشه. دونه اول رو تو همه رج ها ببافید، چون برای وصل کردن یه تکنیکی داره که دونه اول رو حتما باید ببافید. به این صورت یک رج از زیر میل من بلنده میخوره به میز. برای کسایی که مبتدی هستن میتونن راحت این بافت رو انجام بدن دوستان، ببافن. یعنی اصلا کار سختی نیستش، راحت ترین بافتی هستش که دارم توضیح میدم. خب این از زیر بافتید. حالا رج بعد از رو. ببینید دونه اول رو همیشه ببافید به این صورت. 86 رج به این صورت، یک رج از زیر یک رج از رو ببافید. اگرم دوست داشتید بلندتر باشه که بیشتر ببافید. به این صورت در میاد. این رو 86 رج میبافم من. خب ببینید به شکل ساده بافی این رو من 86 رج بافتم. اینو اتو زدم برای اینکه جمع وای میستاد نمیتونستم براتون توضیح بدم. ببینید دوستان الان اینم یه رنگ بندی دیگه از همین کانوا هستش. به این شکل از رنگ بندیش ببینید. خب 86 رج که بافتید، خب برای یقه 7 ببینید الان من این رو از زیر بافتم. این دوتای آخر که رسیدید دوتا یکی بکنید. کل تکنیک ما همینه، یعنی یک رج در میون موقعی که نمای روی کار به سمت خودتون هست دونه آخر رو دوتا یکی بکنید. بعد قسمت پشت کار کاری نداشته باشید ببافید. دونه اول رو همین قسمت ببافید دوستان. ببینید به این شکل. قسمت پشت هیچ تغییری نمیکنه. خب رج بعد ببینید دونه اول رو ببافید به این صورت. میبافم تا برسم به دوتا دونه آخر. خب دوتا دونه آخر که رسیدید دوباره همون کار رو ببینید دوتا یکی بکنید به این صورت. به همین شکل رج پشت کار رو میبافید. رج زیر که رسیدید یعنی نمای روی کار به سمت خودتون بود دوباره دوتا یکی میکنید میبافید. این کار رو تکرار میکنید دوستان تا دوتا دونه بمونه. اون دوتا دونه آخر رو هم دیگه باید کور بکنید و نخش رو بچینید. ببینید دوستان من کم کردن ها رو همینطوری انجام دادم، همونطور که بهتون توضیح دادم. ببینید انجام دادم الان به صورت هفتی در میادش. به این صورت در اومده و الان ببینید 4 تا دونه مونده. این 4 تا دونه رو هم میبافیم به این صورت. باید دونه هامون تموم بشه. دوباره دوتا دونه آخر رو کور میکنم. الان 3 تا دونه مونده. دوباره رج پشت کار رو میبافم. دونه اول رو میبافم. دوباره دوتا دونه آخر رو کور میکنم. ببینید الان دوتا دونه مونده.
این دوتا دونه رو رج پشت کار رو میبافم، رج بعد دوتا یکی میکنم و نخم رو میچینم. ببینید به این صورت. بعد دیگه اینجا کورش میکنم. ببینید این رو کور کردم به این شکل. حالا من این قسمت رو براتون میارم. ببینید ما الان این قسمت رو بافتیم، براتون توضیح دادم. ببینید الان این قسمت بافته شده. الان باید بیام این تکه رو ببافیم که وصل کردنش رو براتون الان توضیح میدم. ببینید اینجا 16 تا دونه سر انداختیم، وصل کردیم، اومدیم بالا. خب الان قسمتی که میخوایم وصل بکنیم تکه بعدی رو، ببینید اینجا که یقه هستش، درسته؟ یقه اینطوری به این صورت قرار میگیره. ما باید به این سمت که اضافه بکنیم. خب 16 تا دونه سر میندازم دوستان. دیگه اینم گره نمیخواد بزنید، این دو تا نخ رو گره نزنید. 16 تا دونه سر بندازید. ببینید برای وصل کردن این قسمت که من گفتم تو هر رج دونه اول رو ببافید. ببینید به این شکل در میادش. یک دونه به این شکل آزاد هست. ببینید این قسمت ها رو. یه دونه به شکل گره‌ای این وسط هستش. ما از این قسمت اینایی که به شکل آزاد، نخهایی که به شکل آزاد اینجا هستش، ببینید اینا، از اینا استفاده میکنیم برای وصل کردن. و این قسمت ها به صورت یک گره ماننده، اینا رو کاری نداشته باشید، قشنگ مشخص هست وقتی که میبافید. خب 16 تا دونه سر بندازید. از همین ابتدایی که دونتون هست اینجا، ببینید اینجا این نخی که کوتاه هست، این رو این نخ کوتاه رو از این قسمت، ببینید از این قسمت دونه اول اینو اینطوری در بیارید که بتونید وصل بکنید دیگه. بعد یه گره الان گره بزنید، این دوتا رو به هم، یه دوتا گره بزنید کافیه. یک، دو. الان اینو اینطوری وصل کردیم. خب این نخیه که از کلاف میاد. الان باید شروع بکنیم. اونایی که بهتون نشون دادم اینا رو ببینید، از همون ابتدا اولین نخی که به این صورت هست میبینید، ببینید یه دونه اینطوری میگیریم. خب الان ما دونه هامون 16 تا بود، با این دونه‌ای که گرفتیم خب 17 تا شده. ما 17 تا دونه لازم نداریم، فقط برای اینکه وصل بکنیم این کار رو انجام دادیم. حالا میایم این دونه‌ای که گرفتیم دوستان، ببینید این دونه‌ای که گرفتیم رو از زیر این باید به این صورت رد بکنید که دونه هاتون دوباره همون 17 تا دونه بشه. بافتمونم که خب ساده بافی هستش. شروع میکنید بافت رو. اینجا هم باید اولین دونه بافته بشه. اینجا رو فقط یکم صفر کشید که اینجا زیاد سوراخ نیفته. خب این رو از رو میبافیم. به این صورت از رو بافته میشه. رج بعد از زیر دونه اول رو میبافیم. کلا دونه های اول رو ببافید. میبافیم.
به دونه آخر که رسیدید دوستان، ببینید الان رسیدم به دونه آخر. دونه آخر رو نبافید. دوباره از همون دونه هایی که بهتون گفتم باید استفاده بکنیم. این یه دونه بگیرم اینطوریه، بعد این رو از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. ببینید کل تکنیک باف همینه. یه بار دیگه براتون انجام میدم. ببینید پس توی این قسمت ها دونه آخر رو نمی بافید. بعد از این دونه ای که اینطوری به شکل نخی که به شکل گشادی هست اینطوری هست، ببینید تا آخر به این شکل هستش. نوبت اینه. الان یه دونه میگیرم، اینو از زیر دونه قبل میکشم بیرون. به همین صورت وصل میشه. دوباره رج بعد رو میبافیم. دیگه تکرار هستش. حالا من یک بار دیگه انجام میدم. دونه های قسمت پشت رو میبافم. الان سمت زیر هست. دونه اول رو میبافم. دونه ها رو از زیر میبافم تا برسم به دونه آخر. کل تکنیک برای وصل کردن همینه. همون قسمت ابتدا که براتون توضیح دادم و دیگه بقیهش به این صورت هست. به دونه آخر رسیدم، نمیبافمش. الان نوبت این هستش. یه دونه از این قسمت دونه میگیرم، این رو از زیر دونه قبل میکشم بیرون. ببینید به هم دیگه وصل شد. به همین صورت باید ادامه بدید. یکم میبافم قسمت پشت کارم بهتون نشون بدم. خیلی منظم به هم دیگه وصل میشه. من کل بافت رو از این وصل کردن استفاده کردم و دوخت نداره. سرشونه ها رو هم با قلاب وصل میکنیم. ببینید دونه آخر رو در میارم. الان نوبت این نخه. ببینید این نخی که زیر هست توی میگیرم، قسمت پشت کارم ببینید به این شکل در میاد. خب این رو به این صورت وصل میکنید دوستان. به این صورت وصل میکنیم تا برسیم ببینید به این قسمت. به این قسمت که رسیدید دیگه این تکه وصل شده دیگه، تموم شده. 20 رج به شکل ساده بافی میبافید برای اون سرشونه. ببینید اینجا این رو به همین صورت تکه دوم رو ببینید وصل کردم رسیدم به این قسمت. به این قسمت ببینید دیگه وصل شده. از اینجا به بعد یه 20 رج ببافید و حالا من کور کردم ولی این رو میشکافم. میخوام با قلاب سرشونه ها رو به هم وصل بکنم. این سرشونمون هستش که همینقدر کافی هستش سرشونه. و بعد تکه سوم دوستان، تکه سوم 12 تا دونه سر بندازید. 12 تا دونه سر بندازید به همین صورت که این تکه رو وصل کردید وصل بکنید. بیاید اینجا. خب من الان این قسمت رو براتون توضیح میدم. پس 12 تا دونه سر بندازید به همون روشی که گفتم. اینا رو به هم وصل بکنید دوستان. 86 تا رج ببافید، یعنی به همون قسمتی که یقه رو باز کردیم حلقه آستین رو هم میخوایم باز بکنیم. 86 رج که بافتید باید این قسمت رو درست بکنید که دوستان نگاه کنید. من الان اینا رو بافتم، توی این قسمت بهتون توضیح میدم. این قسمت هم با این قسمت هیچ فرقی نداره. خب الان این 12 تا دونه 86 رج بافتیم. ببینید دونه اول رو ببافید.
دونه دوم رو هم ببافید، از زیر دونه قبلی بکشید بیرون. الان یه دونه اینجا کور کردم، دوباره این رو ببافید، 2 تا دونه، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا دونه رو کور بکنید. 7. ببینید به این صورت 7 تا دونه رو کور بکنید. بعد رج رو ببافید. اینجا دوباره وصل کردن داریم میگه، یعنی وصل کردنامون رو همینطور ادامه میدیم تا تموم بشه. ببینید از این قسمت دونه رو میگیرم، این رو از این میکشم بیرون، خب برمیگردم اینا رو از رو میبافم. ببین توی این قسمت یه 2 تا یکی میکنم به خاطر اینکه اینجا به این شکل در بیادش. یه دونم اینجا کم کردم. خب رج بعد یه 2 تا یکی دوباره اینجا انجام میدم. ببینید بافتمون الان به این شکل. بعد این 2 تا دونه رو میبافم، دونه آخر رو نمیبافم برای اینکه باید وصل بکنیم. اینجا این نخ رو میگیرم، این رو از زیر این میکشم بیرون. الان 3 تا دونه داریم. دونه اول رو میبافم، این 2 تا دونه رو هم اینجا کور میکنم. خب الان اینجا هم این 2 تا دونه رو کور میکنم دیگه. بافتمون تموم میشه دوستان. ببینید حالا آخرین دفعه این رو میگیرم، از زیر این میکشم بیرون که دونه آخر رو هم وصل کرده باشیم به این صورت. و بعد نخ رو بچینید. این رو هم از زیر این میکشم بیرون به این صورت در اومد. ببینید دیگه بقیه بافتم. الان مثلا این قسمت رو میخواید ببافید. الان قسمت پشت تموم شد، درسته؟ ببینید این تکه حلقه یا آستین این قسمت پشت، بعد این 4 تا تکه، بعد اینم برای این قسمت تموم شد. الان اینجا باید تکه سمت راست رو ببافیم دیگه، جلو سمت راست که 3 قسمت بود. دوباره اینجا ببینید 12 تا دونه باید سر بندازید، 12 تا دونه سر بندازید، وصل کردنی انجام بدید بیایید اینجا و این کار رو انجام بدید. 7 تا دونه ابتدا همین کارهایی که الان اینجا انجام دادیم، 7 تا دونه کور کردیم، اینا رو انجام میدید. بعد به همین ترتیب دیگه ببینید به همین ترتیب بافتتون رو ادامه میدید، میرسید به این قسمت. بعد در انتها این رو میبافید برای سمت راست و بعد کور کردن یقه رو انجام میدید و بافتتون تموم میشه. این نخهایی هم که اینجا اضافه مونده ببینید با سوزن از این قسمت های پشت رد میکنید، میچینید. بعد سرشونه ها رو براتون توضیح میدم. این قسمت رو هم خواستم که کور کردنش رو بهتون بگم. نگاه کنید الان قسمت پشت که تموم شد، این تکه 12 تا دونه رو براتون توضیح دادم. الان اینجا ببینید 12 تا دونه سر انداختم، تکه جلو سمت راسته. 12 تا دونه سر انداختم به صورت وصل کردنی که براتون توضیح دادم. بافتم رسیدم به این قسمت. ببینید این قسمت الان باید دقیقا مثل همین قسمت 7 تا دونه ابتدا کور بکنیم و بقیه مراحل رو بریم. ببینید این قسمت رو من بافتم، رسیدم به دونه آخر. دونه آخر رو نبافته روی میل انداختم و این آخرین باری هستش که میخوام دونه رو وصل بکنم. ببینید به این صورت دونه آخر رو بگیرید و وصلش بکنید به این صورت. و الان از سمت پشت کار برای این قسمت از سمت پشت کار 7 تا دونه کور بکنید. 1
2 3 4 5 6 7. ببینید مثلا برای سایز 36 که میخواید ببافید این قسمت دونه 10 تا دونه سر بندازید کافی هستش و 5 تا کور بکنید. دیگه اینا رو خودتون باید دقت کنید. خب اینو میبافم. ببینید به این شکل در میادش. بعد این دوتا قسمت دقیقا با دوتا قسمتی که سمت چپ هست همینطوری که اینجا توضیح دادم قسمت رو هم که ابتدایی هست باید ببافید. خب الان این قسمت رو کور کردیم بافتیم. این رو از زیر میبافم. رسیدم به این دوتا قسمت. ببینید برای اینکه درست در بیاد دونه ها رو جابجا میکنم توی این قسمت که این گندمیه بیاد سر و درست وایسه. یه دونه اینجا اینطوری کور میکنم. خب رج بعد دو تا دونه از سمت پشت کور میکنم. دونه ها رو میبافم. الان 3 تا دونه مونده. دونه اول رو میبافم. 2 تا دونه اینجا باید کور بکنیم. 2 تا دونه رو جابجا میکنم. محکمش میکنم. اینجا این دونه رو میبافم. این رو هم میبافم و رج بعد این دوتا رو با هم یکی میکنم. بیز. به این صورت در اومد. ببینید بعد نخ رو بچینید. بعد از اینکه این قسمت رو بافتیم دوستا و این به انتها رسید نخ رو چیدیم 16 تا دونه سر انداختم این قسمت. ببینید 16 تا دونه سر انداختم به صورتی که براتون توضیح دادم بافتم. الان رسیدم به این قسمت و آخرین بار هم اینجا دونه رو وصل کردم. ببینید اینم نخیه که از قبل مونده بود و چیده بودیم. الان باید اینو ببینید چقدر ببافید. دقیقاً باید به اندازه همین قسمت نگاه کنید اینجاست دیگه. حالا من اینم در انتها براتون توضیح میدم که با قلابین رو به این صورت درست کردم. از اینجا باید بشمارید ببینید چند رش شده براتون تا سرشونه. ببینید انقدر باید ببافید دقیقاً اندازه همین بشه. و بعد تیکه سوم رو که قسمت یقه هست رو باید ببافیم. این تکه که برای سمت راست هست و قسمتی که میخوایم یقه رو ببافیم رو من 16 تا دونه سر انداختم دوستان. بعد وصل کردنی بافتم 86 رش بافتم. الان تو این قسمت میخوام یقه رو درست بکنم. یقه ببینید باید این سمت درست بشه دیگه. توی این قسمت از قسمت پشت کار ما کم کردنمون رو شروع میکنیم. خب بعد از اینکه 86 رج بافتید این قسمت رو از پشت من میبافم تا به 2 تا دونه آخر برسم. ببینید اون سمت قسمتی که نمای روی کار به سمت خودتون بود کم کردن رو انجام میدادید، ولی اینجا ببینید وقتی که پشت کار به سمت خودتون هست برای قسمت راست 2 تا یکی میکنید به این صورت. بعد این شکلی در میاد. قسمت زیر رو میبافید بدون تغییر. از زیر میبافید کل دونه ها رو. دوباره رسیدید قسمت پشت کار یه 2 تا یکی میکنید.
به همین صورت ادامه میدید تا دونه هاتون به 2 تا دونه برسه و اون 2 تا دونه رو هم 2 تا یکی میکنید و تموم میشه. اینجا وصل کردنمون هم انجام میدیم. دوباره قسمت پشت کار رو از رو میبافم. به 2 تا دونه آخر که رسیدید دوباره 2 تا رو کم میکنید. به همین صورت این بافت رو انجام میدم تا به انتها برسه. الان بافت یقمون به همون شکلی که گفتم کور کردم به این شکل در اومده. خب بعد الان از اینجا تا این قسمت هم 20 رچ هستش، مثل همون تیکه سمت چپ. پس ببینید از این قسمتی که گفتم باید اندازه بگیرید تعداد رچ ها رو ببافید، 47 تا رچ ببافید درست در میاد. از این قسمت که وصل کردید 47 رچ ببافید تکه دوم رو برای قسمت سمت راست. بعد وقتی که یقه رو شروع کردید بعد از 86 رچ کم کردن رو انجام دادید، اینجا دیگه 20 رچ خودش میمونه که این رو با اون قسمت باید سرشونه ها رو روی هم بذارید و با قلاب کور بکنید. برای اینکه سرشونه ها رو به هم وصل بکنید ببینید این 2 تا قسمت، این قسمت وسط که ببینید حلقه آستینمون هست، اینا رو روی هم دیگه قرار بدید. این 2 تا قسمت رو هم روی هم بذارید. بعد اینجا هم این سمت نخ هست هم این سمت، از یکیش استفاده بکنید و با قلاب ببینید یک دونه از دونه های این قسمت رو بگیرید با یک دونه از دونه های این قسمت. بعد این رو 2 تا یکی بکنید. این رو هم صفر کنید به این صورت. بعد دوباره یک دونه از دونه های این میل رو بگیرید، یک دونه از دونه های میل زیری رو و بعد 3 تاش رو با هم یکی بکنید. به همین صورت یک دونه از این دونه، یک دونه دونه زیر، 3 تا رو با هم یکی، یه دونه این، یه دونه این رو هم صفر بکنید به این صورت تا انتها این دونه ها رو طوری کور میشه. ببینید به این شکل. همه قسمت ها رو اونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید الان لباس ما به این شکل در اومده. این یقش هست که به صورت یقه 7 در میاد. این هم حلقه آستین، این قسمت و اینم این قسمت. رنگ بندی ها ببینید به چه صورت در اومده. قسمت پشت کارم که به این صورت هستش. الان فقط مونده این قسمت ها رو براتون توضیح بدم که لبه حلقه آستین و دور تا دور لباس رو با قلاب باید به این شکل ببینید در بیارید که من همه قسمت هاش رو بافتم، یه قسمتش رو گذاشتم که براتون توضیح بدم. ببینید الان قسمت پشت مونده. بافت ما به این شکل هستش، لبه بافت به این شکل هستش، ولی با قلاب که به این صورت ببافید دیگه این جمع وای نمیسته و به سمت بالا نمیره. ببینید فرض کنید که شما از یه قسمتی شروع کردید و میخواید که این کار رو انجام بدید. حالا از هر رنگی که اومده میتونید انجام بدید. الان برای من کانوا این رنگش هستش. ببینید یه دونه به این صورت این رو 2 تا یکی میکنید. ببینید از هر یه دونه از این گندمی هایی که اینجا هست قلابتون رو وارد میکنید، نخ رو میارید بیرون و بعد 2 تا یکی میکنید به همین صورت. کل
بافتتون رو دور تا دورش رو باید با قلاب به این صورت ببافید. حالا خیلی همین رو سفت یا شل نباید ببافید که آزاد باشه که جمع وای نسته. ببینید از هر یه دونه از این گندمی ها این رو وارد میکنید، در میارید، دوتا یکی میکنید. این رو تا انتها به این شکل سر تا سر لباس رو و همچنین حلقه آستین ها رو باید به این شکل با قلاب ببافید. دوستان بافت ما به انتها رسید. امیدوارم که از بافتش خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.